میتیم چون که حالا قدری سلامت تا بیمار نشید قدری سلامتی به نمیرسید. من خلاصه که گفتید چی گفتنی هستم. البته من تا امروز زیاده از 40 ادبیات ها آماده کردم و سال گذشته 31 کتابم با کتابخانه به نام لنین شهر مسکو تحفه کردم. خود در تاجیکستان همه کتابخانه با کتاب های من هست و من گفتنی هستم که باید شما علم آموزید، کتاب خوانید. همه چیز از نادانی هست. حتی پوتین در برآمدش گفته بود که کی تروریست میشه؟ آدم‌های بی‌سواد، کمبغل. وقتی که شما سواد ندارید شما با $100 میتید رفته همه آدم کش میگید شما هم کار اجرا میکنید. کمبغل هم باشید همین. برای همین شما خوانید، آموزید تا 100 سال اون میبینید. من موافقی همین طلب من تا روزی 14 بیمار قبول میکنم. گفتم الکی تا روزی سه‌شنبه ثبت نامشدگی من خواهش کردم از مردم شهر دوشنبه که همون روزهای قبول من بعد 20 ماه من حرکت میکنم تا روز 19 بیمارای در همون مصلحتگاه قبول کنم. مصلحتی هم نه که حتما ثبت نام کنن که مردم ما یک عادتی بد دارن، قطار میشن 20 تا 30 تا بین خودشون جنجال کردن میگیرن. این نوبتی من در راستی خوبش همین که همون ساعت ثبت میکند، همون ساعت رو اومدید شما قبول میکند برآمده میرید. باید که ما مدنیتی همون نزد دکتر برفتن، نوبت به ایستادن، همین چیزا هم یاد گیریم. و من در اونجا قریب 10 نمونه کتاب هایم هست. میتوانید همه ادبیات های اونجا دسترس کنید، خوانید، عمر دراز بینید، روزی کم و غم نبینید و 100 ساله شید. این برنامه شما وابسته است. کدام تشکیلات ها میخواد در آینده با ما همکاری کند، مرحمت من آماده قطع اینها صحبت میگذارم و خواهش دیگر هم همین که کدام دکترها میخواد که آنچه که ما تاسیس دادیم شفقت باشه، رغبتش باشه، مراجعت کند، ما کار قبول میکنیم. تشکر زیاد. بینندگان ارجمند، این حاصل برنامه مستقیم مصاحبه بود. سوال ها زیاد است لیکن شما میتوانید به اون نقطه قبولی که در موضع بازار داخلی بازار پنجشنبه هست مراجعت کنید، حتما شما رو میشنوند. خیر، خانه آباد و سربلند از همه همش سلامت باشید.